قطره داخل چشم، گوش و بینی. سلام. قبل از اینکه هر پروسیجری رو در قسمت درمانی ما بخوام شروع بکنیم، باید حتما دستامون رو بشوریم به مدت 2 تا 3 دقیقه با آب و صابون. دستامون رو بشوریم تا عاری از میکروب بشه و صدمه‌ای به ما وارد نشه. حالا میریم سر ریختن قطره گوش هستش. همونطور که گفتم اول دستمون رو با آب و صابون میشوریم و قطره رو نگه میداریم به مدت 1 تا 2 دقیقه تو دستمون نگه میداریم تا همدمای بدنمون بشه. بعد چیکار میکنیم؟ وضعیت بیمار رو به صورت به طوری دراز میکشه که گوشی که ما میخوایم قطره بریزیم به سمت بالا باشه. حالا میام چیکار میکنیم؟ در بزرگسالان یعنی بالای 3 سال لاله گوش رو به سمت عقب و بالا میکشیم، در صورتی که در اطفال زیر 3 سال لایه گوش رو پایین و عقب میکشیم. این چرا؟ به چه دلیل هستش؟ برای اینکه در کودکان مجرای گوش خارجیشون کوتاه‌تره و تقریبا افقیه. در نتیجه ممکنه که در واقع اگر این کارو نکنیم وارد عمق مجرا قطره نمیشه و روی دیواره ها قطره باقی میمونه و استفاده مفید رو نداره. حالا میخوایم قطره رو بریزیم. قطره به هیچ عنوان سر اون قطره چکان به گوش نخوره، تماس نداشته باشه و بعد از ریختن قطره به مدت 5 تا 10 دقیقه به همون حالت دراز کشیده و به یه سمت میخوابن تا دارو به خوبی جذب بشه و اثر بکنه. این از قطره گوشی. حالا میریم سر قطره چشم. تا اینجا اگر که میبینین که مطالب من مفید هستش، حتما لایک و سابسکرایب بکنیم و کامنت هم بذارین. حتما اون زنگوله هم بزنین. حالا بریم سر قطره چشم. طبق معمول ما چیکار میکنیم؟ میان دستامون رو میشوریم، قطره رو تو دستمون میگیریم تا دماش به دمای بدن ما برسه. حالا میام هنگام ریختن قطره میام پلک تحتانی رو به سمت پایین میکشیم، یعنی تحتانی یعنی اینجا، این پلک رو میاریم پایین میکشیم و بعد تعداد قطرات رو داخل چشم میریزیم. ولی باز هم دارم میگم نباید قطره چکون به چشم یا بدن تماس داشته باشه. بعد از ریختن قطره ما این قسمت رو داخل به این قسمتی که ما بین چشم و بینه هستش لمس میکنیم تا نگه میداریم خیلی آروم تا قطره به خوبی در واقع جذب بشه و از گوشه داخلی در واقع گوشه داخلی چشم ما فشار میدیم تا قطره خارج نشه و بعد از 10 دقیقه استراحت میکنیم تا کامل این قطره جذب بشه. و اما در مورد قطره یا اسپری بینی هستش. از اسپری بینی طبق معمول دستامون رو میشوریم و قطره رو در واقع در فضای با دستمون گرم میکنیم تا مطابق با دمای بدنمون باشه. بینی بیمار باید حتما شسته شده و تمیز باشه تا بتونه قطره یا اسپری تاثیر خودش رو بذاره. بعد و اینکه مسدود نباشه. از بیمار یا فرد مورد نظر میخوام یه مقدار سرش رو بیاره جلو و بعد اسپری رو تکون میدیم. اون بینی که دارو نمیخواهیم بزنیم رو میگیریم و نوک اسپری رو داخل بینی میکنیم و 2 تا پاف یا هر چقدر که پزشک تجویز کرده در واقع میزنیم و اینکه یه نفس ملایم که کامل بره بالا. بعد اگر که
اسپری رو به مدت مثلا 1 روز 5 روز استفاده نکردین و بعد میخواین استفاده، یا اصلا اسپری تازه است و میخوان استفاده بکنین، حتما قبل از استفاده 1-2 تا پاف در هوا بزنین تا قشنگ آماده بشه که ما راحت‌تر استفاده کنیم. اگر هم که از دارو استفاده کردین، مثلا امروز استفاده کردین، نوبت بعدی برای فردا هست، دوباره همین کار رو میکنین، 1-2 بار اسپری در هوا میزنین تا داروی تو لوله نمونده باشه و یا آلودگی سر نوک اسپری وجود نداشته باشه. امیدوارم که مفید باشه و بتونم مشکل گشای شما باشه.